جنایت بر علیه زندانیان سیاسی که مغایر با تمام قانونهای جوامع بشری حتی در زمان جنگ است در جامعه سرکوب شده ما کماکان ادامه دارد. ما همصدا با رئیس جمهوری برگزیده مقاومتمون خانم مریم رجوی، جامعه جهانی به ویژه دولت آمریکا، اتحادیه اروپا و کشورهای عضو و دبیر کل ملل متحد را به محکومیت قاطع این یورش وحشانه به زندانیان سیاسی در زندان اقلیم قرار میخوانیم. دیدی نخواهد پایید که سرنگونی و مغز این جانیان را از سرزمینمان شاهد باشید. دیروز باشید. هر خامنه ای لعنت بر خمینی، هر بر خامنه ای لعنت بر خمینی. استاپ تورچر اند اگزیکیوشنز این ایران. حمله به زندان اقلیم محکوم است، محکوم است. دموکراسی است. Mullahs no, they are terrorists, they must go. Give us security, crime against humanity. Free several hostages now, now, now. مرگ بر اصل ولایت فقیه، زنده باد ارتش آزادی. حمله به زندان اوین محکوم است، محکوم است. حمله به زندان اوین محکوم است، محکوم است. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. روزگار اشرفی آزاد باید گردد. حفاظت لیبرتی تأمین باید گردد. مرگ بر اصل ولایت فقیه، زنده باد ارتش آزادی. روحانی از هستم ابا ابا روحانی. مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر اصل ولایت فقیه. گرامی باد ره یاران، ره آنان که جان در راه آزادی چه جانانه فدا کردند. 30 فروردین برای تمامی مبارزان راه آزادی و مشعلداران حق و عدالت یادآور 2 واقعه مهم می باشد. 30 فروردین 1351 شهادت 4 تن از اعضای مرکزیت سازمان مجاهدین خلق به نامهای ناصر صادق، محمد بازرگانی، علی باکری و علی میهندوست. و 30 فروردین 1354 روزی که 9 تن از زندانیان سیاسی در تپه های اوین طی یک توطئه جنایتکارانه به شهادت رسیدند. و امروز پس از گذشت 40 سال شاهد همان اعمال بسی بی‌شرمانه تر و وحشیانه تر در زندانهای رژیم ددمنش دیکتاتوری مذهبی آخوندی هستیم. هر روز میبینیم و میشنویم حمله و هجوم به بندهای زندانیان سیاسی و ضرب و شتم آنان را به جرم حق گفتن و حق خواستن. روحانی از هستن ابا ابا روحانی. یه رژیم ایران،
Camp Liberty Partnership Beyton Geneva Convention. Ne bet terörist dediğin iyi ne bet diktatör, ne bet Khamenei. Obama, Ban Ki-moon, Hasbi-Ergan Eşrafi, azad باید گردد. مجاهده عزیزم، قسم به خون پاکت راحت ادامه دارد. مرد مرد!